فقط یک کشور توی جهان غیر از آمریکا تونست جنگنده‌ای رو بخره که در زمان خودش یکی از پیشرفته‌ترین هواپیماهای نظامی دنیا بود. ایران. اما چرا؟ چرا آمریکا حاضر شد F-14 تامکت رو که برای دفاع از ناوهای هواپیمابر خود طراحی شده بود در اختیار ایران قرار بده؟ آیا این فقط یک خرید نظامی بود یا بخشی از یک رقابت بزرگ در دوران جنگ سرد؟ برای فهمیدن دلیل این تصمیم باید به دهه 1350 برگردیم. زمانی که آسمان خاورمیانه یکی از مهمترین مناطق رقابت قدرت‌های بزرگ جهان بود. در دهه 1350 جهان در شرایطی به نام جنگ سرد قرار داشت. آمریکا و اتحاد جماهیر شوروی مستقیما با همدیگه وارد جنگ نشده بودند، اما در بسیاری از نقاط جهان برای افزایش نفوذ خود رقابت می‌کردند. ایران به دلیل موقعیت جغرافیایی اهمیت زیادی برای آمریکا داشت. از یک طرف ایران با شوروی مرز مشترک داشت و از طرف دیگه در نزدیکی خلیج فارس قرار گرفته بود. منطقه‌ای که به دلیل منابع انرژی اهمیت بسیار بالایی داشت. در آن زمان امنیت آسمان ایران برای حکومت وقت یک موضوع مهم محسوب می‌شد. تهران به دنبال این بود که نیروی هوایی داشته باشه که بتونه در یک منطقه وسیع سریع واکنش نشون بده و توانایی مقابله با تهدیدهای احتمالی رو داشته باشه. اما برای رسیدن به این هدف هواپیماهای معمولی کافی نبودند. ایران به یک رهگیر دوربرد نیاز داشت. قبل از ورود F-14 نیروی هوایی ایران یکی از مدرن‌ترین نیروهای هوایی منطقه بود. ایران جنگنده‌هایی مثل F-4 فانتوم و F-5 رو در اختیار داشت. F-4 فانتوم یک جنگنده بسیار توانمند و در بسیاری از مأموریت‌ها عملکرد موفقی داشت. اما یک مشکل وجود داشت. F-4 بیشتر برای مأموریت‌های چند منظوره طراحی شده بود، یعنی حمله، دفاع و عملیات‌های مختلف. اما چیزی که ایران نیاز داشت، یک هواپیمای تخصصی برای رهگیری از فاصله دور بود. هواپیمایی که بتونه قبل از نزدیک شدن هواپیمای دشمن اونو شناسایی کنه، در فاصله زیاد باهاش درگیر بشه و فضای بزرگی رو تحت کنترل داشته باشه. اینجا بود که F-14 وارد داستان شد. F-14 تامکت هواپیمای معمولی نبود. این جنگنده توسط شرکت گرومن آمریکا برای نیروی دریایی ایالات متحده طراحی شده بود. هدف اصلی اون دفاع از ناوهای هواپیمابر در برابر حملات هوایی بود. اما ویژگی‌هایی داشت که اون رو برای شرایط ایران هم جذاب می‌کرد. مهمترین ویژگی F-14 سیستم راداری پیشرفته اون بود. رادار AWG-9 میتونست اهداف رو از فاصله‌های بسیار زیاد شناسایی کنه و چند هدف رو همزمان زیر نظر داشته باشه. همچنین این جنگنده توانایی حمل موشک AIM-54 فونیکس رو داشت. موشکی که برای درگیری با اهداف دور طراحی شده بود. ترکیب رادار قدرتمند و موشک دوربرد F-14 رو به یک شکارچی در آسمان تبدیل کرده بود. برای کشوری با وسعت ایران این توانایی اهمیت زیادی داشت. ایران فقط به دنبال یک جنگنده سریع نبود، بلکه به دنبال سیستمی بود که بتونه آسمان کشور رو بهتر کنترل کنه. اما یه سوال مهم باقی میمونه. چرا آمریکا حاضر شد چنین فناوری پیشرفته رو در اختیار ایران قرار بده؟ در آن دوره روابط ایران و آمریکا بسیار نزدیک بود. آمریکا ایران رو یکی از متحدان مهم خود توی منطقه میدونست و تهران هم برای نوسازی نیروهای نظامی خود همکاری گسترده‌ای با واشنگتن داشت. از نگاه آمریکا، تقویت توان دفاعی ایران میتونست بخشی از راهبرد مقابله با نفوذ شوروی توی منطقه باشه. به همین دلیل مذاکرات برای خرید F-14 انجام شد و ایران به تنها کشور خارج از آمریکا تبدیل شد که این جنگنده رو دریافت کرد. ورود F-14 فقط خرید چند فروند هواپیما نبود.
این پروژه نیازمند آموزش خلبانان، آموزش نیروهای فنی و ایجاد زیرساخت‌های لازم برای نگهداری این هواپیماها بود. خلبانان ایرانی برای کار با یکی از پیچیده‌ترین جنگنده‌های زمان خود آموزش دیدند. به این ترتیب F-14 وارد ساختار نیروی هوایی ایران شد و تبدیل به یکی از مهمترین تجهیزات نظامی کشور شد. اما داستان F-14 ایران تازه شروع شد. خرید F-14 نتیجه ترکیبی از چند عامل بود: شرایط جنگ سرد، موقعیت جغرافی ایران، نیاز به یک رهگیر دوربرد و روابط نزدیک ایران و آمریکا در آن دوره. اما سوال مهم بعدی اینه: چه چیزی باعث شد F-14 در زمان خودش یه جنگنده انقلابی باشه؟ چرا سیستم راداری و موشکی اون تا این حد اهمیت داشت؟ در قسمت دوم به سراغ فناوری‌های شگفت‌انگیز F-14 میریم. اگه از داستان‌های تاریخی و نظامی ایران لذت میبرید، کانال رو سابسکرایب کن تا قسمت‌های بعدی این مجموعه رو از دست ندید. به نظر شما مهمترین دلیل خرید F-14 توسط ایران چی بود؟